این از اون ویدیوها میشه که خیلی دوستش دارید، برای اینکه میخوام راجع به خودم باهاتون صحبت بکنم. ایده‌ش رو هم راستش رو بخواین یکی از شماها به من دادید. چند روز پیش یه باکسی گذاشتم و یه نفر راجع به این موضوع از من سوال کرد و من رو پرت کرد به زمانی که من 5-6 سالم بود. یه سری خاطرات مبهم، ولی این یکی از بولدترینشه. و گفتم که بشینم اینجا یه چند دقیقه وقت دارم براتون تعریفش بکنم و اینکه یک دلیل علمی هم براش میارم، براتون توضیح میدم که چه اتفاقی میفته. بهتون بگم که یک اتفاق عجیب از بچگی با من بوده و شاید خب خیلیاتون باور نکنید، ولی این اتفاق اینقدر تکرار شده و اینقدر واضح بوده و اینقدر بدون استثناء اتفاق افتاده که الان که بهش فکر میکنم نمیتونم بگم که این یک اتفاق یا یک تصادف بوده و میخوام با هم بریم اونجا. و هر بار که یادش میافتم احساس میکنم که دارم از پشت یک پرده‌ای نگاهش میکنم که سالها پیش اتفاق افتاده و الان اون پرده کنار رفته و من دارم واقعا میفهمم که چی شده. یه فکت خیلی جالب بهتون بگم. هر وقتی که من همراه با مادرم وارد مغازه‌ای میشدیم، حتی اگر اون مغازه کاملا خالی بود زمان بچگی من، در عرض چند دقیقه اون مکان پر میشد. پر. نه یه بار اتفاق افتاد، نه 10 بار اتفاق افتاد، شاید صدها بار این اتفاق افتاد و جاهای مختلف میرفتیم مسافرت، میرفتیم جاهای همیشگی، موقعیت‌های مختلف، همیشه این اتفاق میافتاد و ما همیشه با هم دیگه میخندیدیم، میگفتیم به محض اینکه ما جایی بریم اونجا پر میشه و تا سالها هم فکر میکردیم که یه چیز خیلی ساده است و خب حالا اتفاق میفته دیگه، مثلا حالا ما اینجوری هستیم. و گاهی اوقات من فکر میکردم اون موقع که بچه بودم که چی میشه که مثلا ما هر وقت یه جا میریم اونجا پر میشه. وقتی که بزرگتر شدم، وارد این دنیا شدم، علم و انرژی و فیزیک کوانتوم و این حرفا، فهمیدم که واقعا اتفاقی نبوده و دلیل داره و یک تصادف نبوده. حالا بهتون میگم مثلا چطوری این اتفاق میفته و چطوری اگر دوست دارید این اتفاق بیفته چه کارهایی باید انجام بدید. پس برای همینه میخوام بهتون علم پشتش رو توضیح بدم، چون که خیلیاتون از من پرسیدین که ما به آدمهای بیشتری نیاز داریم که کارمون رو بهشون معرفی بکنیم. مثلا ما به مشتری بیشتری نیاز داریم یا من به کسای بیشتری نیاز دارم که کارم رو بهشون معرفی بکنم که بیان کارم رو بخرن، منو بیشتر بشناسن. توی هر زمینه‌ای میتونید از این چیزی که توی این ویدیو بهتون میگم میتونید استفاده بکنید. حالا برگردیم به داستانی که میخوام براتون تعریف بکنم. من همیشه از اون بچه‌ای بودم که مثلا میچسبید به مادرش. همیشه دست در دست هم میرفتیم، مثلا خرید میکردیم، گردش، تفریح یا هر جایی، ولی آخرش خب ممکن بود که مثلا به خرید منجر بشه. ولی یه تفاوت کوچیکی وجود داشت توی کار ما و چیزی بود که اون روزا برای من خیلی عجیب نبود. من ازش خوشحال می شدم وقتی این اتفاق می افتاد، چون برام عادی شده بود. هر وقتی که وارد اون مغازه هایی می شدیم که خالی بودن یا فقط 1-2 نفر توشون بودن، فقط چند دقیقه زمان لازم بود که اونجا پر بشه از آدم، پر جنب و جوش بشه. برای ما بعد از یک مدتی این عادی شد، ولی برای صاحبین اون کسب و کارها این عادی نبود. بزرگتر که شدم فهمیدم که این یک پدیده عمومی نیست و یک اثر خاصه و همه هم این رو ندارن. شاید شما هم تجربهش کردین، جایی وارد میشید انرژی اون مکان عوض میشه، محیطی که حضور شما رو میفهمه عوض میشه، ولی چرا یک مادر و بچه جریان یک مکان رو تغییر میدن؟ میخوام بهتون این سوال رو از ابعاد مختلفی جواب بدم که اگر کسی بهتون گفت این چیزا چرته و حقیقت نداره، با این ویدیو مورد لطف قرارش بدید و کار دستش بیاد که واقعا چه اتفاقی میفته. ببینید، انسان فقط یک بدن نیست. این جمله رو شاید خیلی وقتها شنیده باشید. من هم توی چند تا از ویدیوها بهتون گفتم. کمتر کسی میدونه که این مسئله اثبات شده است. توی دانشگاه‌هایی مثل MIT، استنفورد، سالها هست که روی یک چیزی تحقیق میکنن
و خیلی کم اطلاعات ازش بیرون دادن. چرا؟ چون که اگر انسان‌ها میفهمیدن چه اثر بزرگی این فیلد داره، خیلی چیزها عوض میشد. اسم تحقیقشون هیومن بایوفیلده. تحقیق بیرون هست ولی خیلی بهتون اطلاعات نمیدن. این یعنی چی؟ میدان انرژی انسان هست. میدان چندین متر فراتر از بدن گسترش داره. قبل از خود جسم وارد محیط میشه، با میدان دیگران هم نوایی میکنه و رفتار انسانهای دیگر رو تحت تاثیر قرار میده. یه مثال براتون میزنم. شاید خیلی وقتا احساس کردین که یه کسی با یه کاریزمایی وارد جمع میشه و اگر افراد قبل اون می اومدن راجع به یه کسی حرف می زدن قبل از ورود اون آدم به جمع، به محض ورود اون آدم همه ساکت میشن. این کاریزمای اون فرد دیگه، ما بهش میگیم به صورت عمومی کاریزما، ولی این واقعا کاریزما نیست، این هیومن بایوفیلده. میدان انرژی اون آدمه و به قدری گسترده هست توی بعضیا که رفتار آدمهای دیگر رو تحت تاثیر قرار میده. حالا یکی از شگفت‌انگیزترین یافته ها چی هست؟ اینکه قلب انسان قوی ترین میدان الکترومغناطیس بدن رو تولید میکنه. و نکته جالب اینجاست، وقتی میدان قلب مادر کنار کودک قرار میگیره، این فیلد 3 برابر قوی تر میشه. پس این چیزی بود که در کامبینیشن من و مادرم اتفاق میافتاد. یک مادر با یک میدان قوی، یک کودک با یک میدان پاک و بدون مقاومت در زمان بچگی و یک محیط خالی که آماده دریافت انرژی جدید هست. پس این کامبینیشن ما بود. این ترکیب میتونه فضای یک فروشگاه رو از ایستایی به فعالیت تبدیل بکنه و توی علم به این پدیده میگن فیلد اکتیویشن، فعال شدن میدان. وقتی کسی وارد یک محیطی میشه که میدان قوی داره، محیط واکنش نشون میده. مثلا مثل چی؟ یه بار قبلا ها براتون مثال زدم، انداختن سنگ تو آب ساکن، امواج پخش میشن، سطح آب تغییر پیدا میکنه. حضور همون سنگه بوده، فقط به جای آب میدان انرژی محیط رو موجدار میکردیم ما هر وقتی که حالا وارد اون مکان میشدیم. حالا یه نظریه جالبی میخوام بهتون بگم که روبرت شلدریک گفتتش، زیستشناس بریتانیاییه. یه نظریه داره که دنیا رو عوض کرده. اینه که موجودات زنده همدیگر رو از طریق میدانهای نامرئی احساس میکنن و این میدان رفتار جمعی رو میاد هدایت میکنه. چه اتفاقی میفته؟ شاید خیلیاتون این رو تجربه کردید. وقتی وارد یک مغازه‌ای میشید، احساس میکنید که میدان محیط تغییر میکنه و انسانهایی که حتی تو خیابان بودن هم این تغییر رو حس میکنن. نه با چشم، نه با گوش، با سیستم عصبیشون. سیستم عصبی انسان در برابر تغییر میدان بلافاصله واکنش نشون میده. چرا؟ چون میدان محیط مثل وایفای عمل میکنه، نه مرز داره، نه دیوار داره، نه فاصله. محیطی که زنده میشه آدمها رو جذب میکنه. پس این دلیل شلوغ شدن مغازه ها بود. پس در واقع ما اون محیط رو زنده میکردیم برای آدمهایی که بعد از ما وارد اون محیط میشدن. حالا یه چیز دیگه میخوام بهتون بگم، اینکه هر مکانی، مغازه، خونه، کوچه، هر جایی یک میدان انرژی داره و این میدان ها معمولا در یکی از این 3 حالت هستن. یک، حالت رکود، بی‌حسی، عدم جریان، خوابیدگی انرژی، فرکانس پایین. حالت تعادله، نه سرد نه گرمه، نه جذب نه دفعه، یه حالت میانه است. و سومی حالت جریان، فعال، گرم، زنده است، جاذبه داره. و جاهایی که ما واردش می شدیم، تا همین امروز هم من تجربه رو دارم، میشم درشون حالت رکود خیلی وجود داره. شاید اکثر شماهایی که برای من مینویسید که فروشمون، کسب و کارمون انگار برکت نداره، آدما نمیان خرید بکنن، مثلا من فلان کار رو چندین سال انجام میدم ولی هیچ نتیجه خوبی ازش نگرفتم چون متقاضی برای کار من نیست. چه اتفاقی میفته؟ اینجا میدانی که ایجاد کردی حالت رکود داره. از کجا بفهمیم؟ چون اگر اون مغازه مشتری داشت دیگه نیاز به تغییر نداشتی. وقتی که میدان رکود با یک میدان قوی انسانی برخورد بکنه،
اتفاقی میفته که بهش میگن تغییر رزونانس. یعنی میدان محیط خودش رو با میدان شما هم فرکانس میکنه. پس محیط از حالت ایستا به حالت جریان و بعد به حالت جذب تبدیل میشه و این چیزی که برای ما اتفاق میافتاد. من بهتون تهش راهکار میگم، اینا رو گوش بدید که یاد بگیرید و بعد برسیم به اون راهکاره. چرا انسان ها جذب انرژی خاص میشن؟ این یه نکته خیلی مهمیه. اینو باید بدونید که اصلا بدونید فرکانس هایی که من میدم چرا براتون کار میکنه. مغز 3 تا لایه داره. اولی مغز خزنده است، مغزیه که دنبال امنیته. دومی سیستم لیمبیکه که دنبال احساسه و سومی نئوکورتکسه که دنبال منطقه. پس وقتی که فردی با انرژی هماهنگ وارد محیط میشه، مغز خزنده احساس اطمینان میکنه، سیستم لیمبیک احساس راحتی میکنه و نئوکورتکس احساس میکنه که برم ببینم اونجا چه خبره. ولی اینا ناخودآگاه اتفاق میفته، شما هیچی ازش متوجه نمیشید. انسان ها وارد یک محیط نمیشن که شما رو ببینن، وارد مغازتون نمیشن که شما رو ببینن، وارد میشن چون میدان شما رو احساس میکنن. برای همینه که مردم یه دفعه ناگهان از تو خیابون وارد یک مغازه میشن بدون اینکه دلیل ظاهری خاصی داشته باشه. پس میخوام باور بکنید که این اتفاق یه اتفاق کاملا علمی. اونایی که به من میگن فروشمون خیلی کمه، یه کار بکن که برامون معجزه بکنه، همینه. شما باید رو میدان خودت کار بکنی. اون فیلدی که از خودت متساعد میکنی خیلی میتونه کمک بکنه به آدمهایی که جذب مکانی میشن که تو درش حضور داری. حالا چیزی که بهتون گفتم، چرا حضور مادر قوی تر از هر موجود دیگه ایه؟ میدان قلب مادرها وقتی کنار فرزندانشون قرار میگیره به طور طبیعی قدرتمند تر میشه. چرا؟ چون اونها همیشه در حال مراقبت هستند و کودکان در بهترین حالت در حال اعتمادن و این دوتا حالت با همدیگه میدان متحد میسازن. بهش میگن coherent field، یک میدان هماهنگ 2 نفره. پس توی این حالت همون چیزی که بهتون گفتم، مادر یک پمپ انرژیه و اون بچهه تقویت کننده انرژیه. پس مثل 2 تا بلندگوی استودیو عمل میکنن که محیط رو پر از فرکانس خوب میکنن. پس به همین دلیله که تأثیرات فوق‌العاده‌ای میتونه بذاره. پس اگر کسب و کاری دارید، به خصوص اگر مادرید و فرزندی دارید و خودتون پر از انرژی مثبت هستید، دائم دنبال بدبختی و حرص و کینه و اینجور حرفا نیستید، پس شما میتونید همون تقویت کننده باشید با کودکتون. پس این میتونه خیلی به خودتون یا همسرتون کمک بکنه. چون خیلی برام می‌نویسن که همسرم فلان فروشگاه رو داره ولی کارش نمیگیره. یا حتی اگر کسی رو میشناسید میتونه کمک بکنه، به شرطی که 2 تا بلندگو مثبت باشن، نه اینکه حالا یکیشون منفی باشه. مسلماً برعکس براتون عمل میکنه. یه چیزی میخوام بهتون بگم در کنار تمام این چیزها، اینکه باور بکنید از منی که این یه مدل از چیزایی بود که من راجع به بچگی براتون تعریف کردم. من آدمیم که هزاران هزار مورد مختلف رو تجربه کردم و اون زمان خیلی برام تعجب برانگیز نبود، خوشحال می شدم از اتفاق افتادنشون. چون فکر میکنم که رسالت من این هست، فارغ از درسی که خوندم احساس میکنم که باید واقعا تو این محیط قدم میذاشتم، شاید برای اینکه حداقل بتونم یک نفر رو بیدار بکنم. گاهی جهان از طریق تجربه ها با ما حرف میزنه، با پدیده با ما حرف میزنه و این پدیده یه چیزی رو نشون داد. اینکه برای مثال من بعد از یه مدتی وقتی علم پشتش رو فهمیدم که من حامل یک میدان جریان هستم. یعنی حضور من اکثرا این حرکت رو ایجاد میکنه، این جریان رو ایجاد میکنه، فضا رو فعال میکنه، این رکود رو میشکنه. و این یکی از نشانه هایی هست که شاید خیلی از شما شبیه باشید. نمیگم حالا فقط من اینجوریم یا چیز خاصی هست اصلا این موضوع. اگر احساس میکنید جایی میرید و فضا تغییر میکنه، شما جز اون دسته از افرادی هستین که حضورتون میدان جریان رو میتونه تغییر بده. پس باید خیلی بیشتر خودتون کار بکنید، مثبت‌تر بشید، فرکانستون تقویت پیدا بکنه، فرکانستون عمیق‌تر بشه، گسترده‌تر بشه
تا بتونید کارهای بهتری هم برای خودتون هم برای دیگران انجام بدید. یه چیز خیلی جالب دیگه‌ای که هست، من با آدمای خیلی کمی در ارتباطم و هر چقدر که سنم بالاتر میره انگار که یه خواسته‌ای هست این موضوع که در من نهادینه شده بدون اینکه خودم بخوام به صورت عمدی انجامش بدم. آدم‌های کمی که با من در ارتباط هستن، کسایی که حالا جزو افراد درجه 1 مرتبط به من نیستن، میگن هر وقت که باهات حرف میزنیم یه اتفاق خوب میفته و این همونه. حالا من نمیتونم به همه بشینم این رو توضیح بدم که چه اتفاقی میفته که اینجوری میشه، ولی دارم به شما میگم که اگر یکی رو میبینید و بعدش براتون همیشه اتفاق خوب میفته، این برای اینه که اون آدمه یه آدم خیلی معمولی نیست. پس اگر کسب و کاری دارید، اگر میخواین یک فروشی داشته باشید، اگر میخواین مردم پیداتون بکنن، بشناسنتون، اولین چیز اینه که یه چیز خوبی برای ارائه داشته باشید. نمیشه شما یه جنس بنجل داشته باشید و حالا بخواین اونو به مردم بندازید و بعد بگید چرا نمیان از من بخرن. اگر اون فاکتور اولیه رو داری، لطفاً برو روی خودت کار بکن و خودت رو تقویت بکن. و برای همین هستش یکی برای من نوشت اینجوری ادامه بدم حرفمو. مگه شما نمیگید که همه چیز از درون میاد؟ چطوری فرکانس بیرونی ما رو تغییر میده؟ اکثر فرکانس هایی که از من گرفتی درونتون رو تغییر میدن. چرا؟ چون من تمام تمرکزم روی این هست که درون شما رو تغییر بدم. چرا برای همه 100% کار نمیکنه؟ هر چقدر که یک لوله گرفتگیش بیشتر باشه، شما وقتی که مایع لوله بازکن رو میریزی به نسبت اون گرفتگی اثر میکنه. گاهی اوقات انقدر گرفتگی زیاده که اون مایع اصلا اثر نمیکنه. باید زنگ بزنید به لوله کش بیان با فنر لوله رو باز بکنن. این دقیقاً فرقش هست. همه چیز از درون میاد ولی شما باید بلد باشی چطوری درونت رو تمیز بکنی. درونت رو تقویت بکنی. درونت رو گسترش بدی. پس این داستان یادم افتاد چون که یکی از شماها این سوال رو پرسیده بودین. گفتم اینجا با دلیل علمی بهتون بگم که آره واقعا آدم‌هایی هستن که انقدر فیلد قوی دارن، انرژی گسترده‌ای دارن که میتونن خیلی از چیزها رو تغییر بدن. این نه ماورا، نه چیز خاصیه. این رو علم اثباتش کرده. پس حتما برید رو خودتون کار بکنید. در کنار چیزی که برای ارائه دارید، برید روی خودتون کار بکنید که شما بتونید آدم‌ها رو جذب بکنید. بکشید آدم‌ها رو به سمت خودتون. توی هر فیلدی که هستید بعد می‌بینید که واقعا ثروت و فراوانی به سمتتون میاد. چون یکی از بزرگترین چیزهایی که میتونه کمک کننده باشه براتون همین هستش که رو درونتون کار بکنید. امیدوارم که خسته نشده باشید. یه داستانی بود که یه دفعه یادم اومد، گفتم که حالا که چند دقیقه وقت دارم براتون تعریفش بکنم و بگم چه اتفاقی میفته که گاهی اوقات اینجوری میشه یا با پست همچین آدمایی برمیخورید. امیدوارم که هر جا که هستید خوب و خوش باشید و توی ویدیوی بعدی میبینمتون.